در روزگار جوانی عاشق دختر خانمی میشه به اسم زهره. حالا توی منابع تو تذکره‌ها نوشتن خیانت زهره و احتمالاً ازدواج کرده بوده. اما چیزی که از طالب آملی برای من خیلی جذابه اشعار اوست که وقتی به مسائل احساسی میرسه فوق‌العاده میشه. از ضعف به هر جا که نشستیم وطن شد و از گریه به هر سو که گذشتیم چمن شد. جان دگرم بخش که آن جان که تو دادی، چندان ز غمت خاک به سر ریخت که تن شد. عجب. جان اونقدر خاک ریخته رو سر خودش از بدبختی که تبدیل به تن شده، یعنی جسم شده. پیراهنی از تار وفا دوخته بودم، چون تاب جفای تو نیاورد کفن شد. هر سنگ که بر سینه زدم نقش تو بگرفت، چون تو دل من تو هستی. هر سنگ که بر سینه زدم نقش تو بگرفت، آن هم صنمی بهر پرستیدن من شد. عشاق تو هر یک به نوایی ز تو خوشنود، گر شد ستمی بر سر کوی تو به من شد. اگه این شعر رو برای زهره خانم میفرستاد بعید میدونم زهره خانم فراموش میکرد طالب آملی. من فکر میکنم بعد از اون ماجرای تمام شدن کار زهره، یعنی اون خیانت یا اون ازدواج یا هر چی که بوده، این شعر سروده شده. اینقدر شعر تاثیرگذار هست که بله رو سنگ بذاری آب میشه.